سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. این یک ویدیو کاملا متفاوت نسبت به ویدیوهای دیگه کانال فوربو هست که داره پخش میشه و توش میخوام درباره تجربه 6 ماهه ویدیو ساختن برای یوتیوب در واقع توضیح بدم و صحبت بکنم. یک یادداشتی رو من نوشته بودم با عنوان در واقع تجربه 6 ماهه خودم توی یوتیوب، تجربه 6 ماه ویدیو ساختن برای یوتیوب، که تصمیم گرفتم که چون در مورد یوتیوبه بیام یک نسخه تصویری هم از اون یادداشت داشته باشم و اینجا در واقع درباره نکات اصلی که داشت یه ذره توضیح بدم و از این حرفا. دو تا تغییر خیلی جدی داریم به نسبت ویدیوهای دیگه. یکی این که من دو تا دستم رو الان دارم و میکروفون دیگه توی دستم نیست، و اینکه من الان اسکریپت ندارم، یعنی متنی جلوی من نیست و از روی تلپرامپتر، اپ تلپرامپتر در واقع چیزی رو نمیبینم و اون بالا فقط تصویر خودم. حالا جلوتر توضیح میدم که اینا چی ان و میخوام چی کار بکنم. خب من یه تجربه 5 ساله توی تولید محتوا به صورت صوتی داشتم و داشتم پادکست میساختم. توی ویدیوها هم بارها اشاره کردم که مثلا میتونید داستان کسب و کارها رو برید توی فصل 7 فوربو مثلا بشنوید و اینا. پادکست فوربو از آبان 97 در واقع پخشش ادامه دار شد و شروع شد. از تابستون من در واقع تست و ضبطاش رو انجام داده بودم. از آبان دیگه روی یک هست مشخص در واقع شروع به کار کرد و به پخش خودش ادامه داد و من یک تجربه 5 ساله‌ای توی تولید محتوای صوتی داشتم و دوست داشتم که اون رو به صورت تصویری هم ارائه بدم، یعنی یک نسخه تصویری هم از فوربو داشته باشم. اینایی که دارم میگم مال پارسال، یعنی پارسال داشتم به این چیزا فکر میکردم. البته اینکه میخواستم ویدیو بسازم خیلی برمیگرده به قبل‌تر، شاید 2 سال 3 سال پیش، ولی خیلی به صورت خیلی جدی که بخوام دیگه تست بکنم و کار ضبط رو انجام بدم از پارسال داشتم بهش فکر میکردم، یعنی بعد از 5 سال تولید محتوای صوتی. یه سری تستا رو انجام میدادم. مثلا میکروفون رو میگرفتم دستم، این میکروفونی که اینجا میبینید میکروفون بلو اسنوبال، یک میکروفون یو اس بیه که این از این قسمت جدا میشه، من الان روی پای است، میگرفتم دستم و بدونی که اصلا حتی بهش سیم وصل باشه، یعنی بدونی که به جایی وصل باشه، فقط میگرفتم جلوی دهنم و فکر میکردم دارم صحبت میکنم و این کار رو انجام میدادم. یعنی فقط ادای ضبط کردن در میآوردم و به اسم تست روش میذاشتم، چون در واقع تست نبود. و میخوام در واقع بگم که اتفاقا اگه میخواین شما تست بکنید واقعا یک اپیزود رو برید جلوی دوربین و اجرا بکنید. من یه ذره داشتم در واقع کش میدادم فرآیند تست کردن رو و فقط میخواستم در واقع قاب و نور و رنگ و این چیزها رو در واقع بسنجم و ببینم که چجوریه. تست میگرفتم، ادای صحبت کردن در می آوردم، دستام رو تکون میدادم، اسکرین شات میگرفتم از ویدیو تا ببینم که چطوریه. یه مسئله که داشتم این بود که نمیخواستم ویدیوهام شبیه به ویدیوهای دیگه مثلا یوتیوب بشه، شبیه بقیه مثلا ویدیوهایی که توی یوتیوب آدما میتونن ببینن. دوست نداشتم اونطوری باشه. از لحاظ محتوایی نمیگم، یعنی نمیخوام بگم میخواستم یک محتوایی خیلی مثلا خاصی رو ارائه بدم، نه، همون محتوای فوربو رو میخواستم بیارم روی ویدیو، محتوای پادکست رو بیارم روی ویدیو و یوتیوب، ولی میخواستم از لحاظ تصویری یک فرق قابل در واقع مشاهده‌ای داشته باشه، یک فرق قابل لمسی در واقع ویدیوها از لحاظ تکنیکی، از لحاظ قاب و تصویر داشته باشن. اصلا حتی اولا داشتم به این فکر میکردم که بیام کلا ویدیوهام رو سیاه‌سفید منتشر بکنم. حتی تامنیل مثلا سیاه‌سفید رو هم من تست کردم، ولی وقتی این نور و این رنگی که اینجا هست رو دیدم واقعا پشیمون شدم که بخوام قاب تصویرم رو الان سیاه‌سفید بکنم. ولی همچین دغدغه‌ای داشتم که یه ذره ویدیوها متفاوت باشه. ولی یه چالش خیلی مهمی که وجود داشت این بود که به این فکر میکردم که چرا یه نفر باید بشینه من رو نگاه بکنه وقتی شما میتونید هدفون بذارید توی گوشتون و به چیزی که دارم میگم خیلی با دقت و با تمرکز بیشتر گوش بکنید. چرا باید مثلا این محیط رو ببینید؟ چرا باید هر المانی توی تصویر خب میتونه حواس آدم پرت بکنه دیگه، و چرا باید مثلا یک نفر بشینه من رو نگاه بکنه؟ دلیل میتونم واسش بیارم و دلیل زیاد داره که
چرا مثلا تولید محتوای ویدیویی خوبه و اینا. بارها من توی فکر کنم مقاله های سایت فوربو هم اشاره کردم به این موضوعات. ولی اون دلیلی که من رو قانع بکنه که بیام جلوی دوربین و محتوای فوربو رو به شکل تصویری ارائه بدم، واسش دلیلی پیدا نکردم و یک دلیلی بعداً در واقع بهش فکر می‌کردم که همچین عاملی میتونه باعث بشه که من ادامه بدم و بعد از اینکه ویدیو ساختم واقعا همون باعث شد که من ادامه بدم. حالا جلوتر میگم که اون دلیل چیه، اون ویژگی اصلی یوتیوبه. بهش اشاره میکنم. فقط قبلش بگم که چطوری داشتم تست میکردم و چی شد که در واقع فرایند خیلی جدی‌تر شد و عملی شد. من داشتم با دوربین آلفا 6400 سونی و لنز 1650 کیت خودش ویدیو هام رو رکورد میکردم و تست میکردم. همین میزی که اینجا میبینید رو میوردم میذاشتم وسط سالن، میرفتم دوربین رو میذاشتم اونور و اینطوری مثل فرمت رایجی که همه میشینن پشت میز، منم میشستم پشت میز و تست میگرفتم دیگه. ولی بعد که ویدیوها رو نگاه میکردم، اون فکر کنید اون مسئله چیزو هنوز داره، مسئله این که چرا یه نفر باید بشینه من رو نگاه بکنه. حالا چرا باید بشینه من رو توی تیپیکال ترین حالت ممکن نگاه بکنه پشت میز و من چیکار بکنم؟ یعنی فقط بشینم در مورد همون موضوعاتی که قبلا رکورد کردم به صورت صوتی دوباره توضیح بدم. دوستشم میگم از لحاظ تصویری یه تفاوتی بکنم. یه چیزی که خیلی کمک کرد که من ویدیوهام رو واقعا استارت بزنم و شروع بکنم از امسال، از 1403، این بود که من توی زمستون پارسال، زمستون 1402، یک در واقع لنز جدید گرفتم. من دوربین رو کلا برای عکاسی گرفته بودم، چون تفریحم عکاسی و به خاطر عکاسی این دوربین رو گرفته بودم و اون لنزی هم که میگم لنز سیگما 56 میلیمتر f1.4، این لنز رو هم باز به قصد عکاسی من گرفتم. ولی یه تفاوت تکنیکی خیلی زیادی این دوتا لنز با هم میکنن. لنز 1650 سونی، لنز کیت سونی f3.5 تا f56 و سیگما 56 میلیمتر f1.4. اگر یه ذره در مورد عکاسی و کار با دوربین و اینا اطلاع داشته باشید، میدونید که f3.5 و f1.4 چقدر میتونن با هم دیگه تفاوت داشته باشن. شما وقتی که f بازتری داشته باشید، f1.4 باشه، دهانه لنزتون بیشتر باز میشه، اپرچر در واقع بازتری دارید و میتونید نور بیشتری رو وارد سنسور و دوربینتون بکنید و این باعث میشه که توی نور کم، توی فضای این خونه که الان هیچ نور پردازی در واقع نشده، هیچ نور خاصی من این ور اونور ندارم، نور چیز هست، نور محیط هست، ولی منظورم اینه که تجهیزات نور پردازی ندارم، باعث میشه که داخل همچین محیط‌های بسته نور بیشتری وارد سنسور بشه و تصویر شارپ باشه و خوب باشه، یعنی در واقع قابل قبول باشه برای رکورد کردن. f3.5 توی حالتی جواب میداد به من که مثلا این پرده‌ای که پشت سر من هست مثلا ساعت 11-12 ظهر باشه و نور خیلی زیادی، حجم زیادی نور داخل بیاد تا من بتونم رکوردم رو، ضبطم رو انجام بدم. ولی با f1.4 یه ذره در واقع نقش نور توش کمتر شد و نورهای محیط هم بهم کمک کردن که تصویری که میخوام بگیرم رو در واقع بتونم بگیرم. و یک نکته خیلی مهم، من یکی از دغدغه هایی که داشتم و فکر میکنم همه دارن در مورد ویدیو ساختن و یوتیوب و این چیزا، دکوره. اینکه پشت سر ما چی باشه، کنار ما چی باشه، روی میز چی باشه، این محیط چطوری شکل میگیره. من وقتی دارم با f3.5 رکورد میکنم که فکر میکنم یه ذره زومش هم میکردم مثلا تا 20 میلیمتر 24 میلیمتر میگرفتم که f بیشتر هم میشد، همه چی توی فوکسه، همه چیزی که پشت سر من هست، چیزی که روی میز هست، چیزی که خودم الان اینجا هستم، همه اینا توی فوکس قرار میگیرن، یعنی در واقع به صورت کامل توی تصویر مشخصن. و مثلا میگم این پشت کتابخونه یه جا روی دیوار سوراخ شده، من مثلا میزو که میذاشتم اینجا یه طوری خودم میومدم در واقع قرار میگرفتم پشت میز که حواسم باشه برم در واقع کاور بکنم اون سوراخ روی دیوار رو، یعنی اینقدر میتونست یه نقطه روی دیوار هم توی کیفیت ویدیو تاثیر بذاره. اما لنز f1.4 که اجازه میده نور بیشتری وارد محیط بشه و اینا، یه ویژگی دیگه که داره اینه که خیلی خوب سوژه رو از بک‌گراند تشخیص میده، خیلی خوب میتونه روی من فوکس بکنه و پشت سر من رو بلر بکنه. الان وقتی که حتی دوربین نزدیکتر باشه و یه ذره نمام اینورتر باشه، عنوان کتاب‌های توی کتابخونه هم پیدا نیست، یعنی در واقع خیلی نرم محو میشه، بلر میشه
و این خیلی به اون تصویری که من میخواستم نزدیک بود. اون انتظاری که من از ویدیو داشتم که گفتم میخوام یه ذره متفاوت باشه، این لنز تونست انتظارات من رو تا حدودی برآورده بکنه و باعث بشه که من جدی‌تر به رکورد ویدیو فکر بکنم. و اصلا اولین بار که تست کردم شب بود، یعنی حتی این نور الان ساعت 3:40 بعد از ظهر هست، این نور هم نبود و من با نور در واقع از نوری که روی سقف می اومد رکورد رو انجام دادم و حتی اونم راضی میکرد. یعنی من هرچی به دوربین نزدیکتر باشم، توی ویدیوهای دیگه هم فکر کنم دیده باشید، بعضی وقتا من کراپ میکنم روی تصویر در واقع صورتم و خیلی خوب پشت بلر میشه و همین الانم کاملا اوکیه. یعنی اون چیزی که میخوامو داره، کاری که میخوامو داره واسم انجام میده. ولی من هرچی نزدیکتر به دوربین هم بشم، این در واقع بلر شدن بیشتر میشه و فوکس روی من عمیق‌تر میشه. این باعث شد که اون تصویری که من دوست داشتم رو بتونم در واقع بگیرم و باعث بشه که برم سراغ ضبط واقعی. یه چیزی هم توی پرانتز بگم، دوست داشتم باز میگم تصویرم متفاوت باشه. حالا این تصویری که فوکس روی یک نفر باشه و پشت بلر باشه رو باز بقیه هم میتونن داشته باشن و دارن، ولی یه تفاوتی که دوست داشتم باز بکنه این بود که شما اگر ویدیوهای من رو الان دقت بکنید، نسبت تصویرشون 21:9 هست، یعنی بالا و پایین تصویر در واقع سیاه میشه و دوست داشتم یه ذره سینمایی باشه راستش. و مثلا کنتراست رو کمتر میکنم، نورها رو گرمتر میکنم، اصلا روی تنظیمات دوربینم وایت بالانس رو در واقع گرمتر از حالت عادی میکنم تا رنگ سفید رو متمایل به زرد در واقع نشون بده. از این کارا هم کردم تا یه ذره تصویرم سینمایی تر و به اون چیزی که میخوام در واقع نزدیک تر بشه. اولین ویدیویی که میخواستم بگیرم در مورد تعریف استراتژی بود که لینکش احتمالاً یه جا میاد که ببینید. ویدیوها رو من در واقع متنش رو کاملا پرینت گرفتم، متنی که برای ویدیو نوشته بودم، و فکر میکردم باید حفظ بکنم دیگه. یعنی متن رو بذارم یه جا، از روش مثلا ببینم، بخونم، یه پاراگراف رو حفظ بکنم و جلوی دوربین توی لنز در واقع صحبت بکنم. انجامش دادم، یعنی قابل انجام بود. 3-4 بار من متن رو خوندم، تونستم در واقع بتونم مسلط بشم روش که بخوام جلوی دوربین اجراش بکنم و صحبت بکنم و بعدم نشد. اما میدونستم که حفظ کردن اون روشی نیست که بتونه در واقع خیلی موثر باشه برای اینکه بخوای ویدیو بسازی و حجم مثلا تعداد ویدیوهاتو بیشتر بکنی و یا اصلا طولانی تر بکنی. یه ذره کارو سخت میکرد حفظ کردن. تا اینکه یه پیام به دوست و همکارم احسان طریقت دادم که اونم توی یوتیوب از خیلی قبل‌تر از من کار تولید محتوا رو انجام میداد برای پرچم سفید. بهش پیام دادم که تو چطوری داری رکورد میکنی، چون مثلا ویدیوهای 40 دقیقه‌ای داشت، 50 دقیقه‌ای داشت و اینطوری بودم که چطوری داری مثلا این متن رو الان میخونی و ارائه میدی. و یه اپی رو به معرفی کرد به اسم الگنت، فکر کنم اگر درست بگم، الگنت تلپرامپتر، که با این اپ میاد در واقع متن شما رو روی موبایل بالا پایین میکنه، میتونید سایزش رو تغییر بدی و اینا. و تلپرامپتر دیگه، اپ تلپرامپتر در واقع اون چیزیه که میاد روی دوربین شما سوار میشه، یک در واقع چیز میندازه، یک آینه، یک شیشه جلوی لنز شما میندازه و اون پایین یک تصویر متن رو روی آینه، روی شیشه که جلوی لنز هست میندازه و شما مثل خبر، کسایی که کار در واقع توی تلویزیون خبر میخونن، شما از روی اون در واقع شیشه توی لنز نگاه میکنید ولی دارید از روی متن میخونید. این اپ همین کارو میکنه ولی توی موبایل، که حالا اگر مثلا چیز داشته باشی، یه آینه، شیشه، چیزی بذاری، میتونی تصویرش هم بندازی و همون کارو انجام بدی، که معمولا با تبلت این کارو میکنن. ولی یه ویژگی در واقع دوربین من داره که حالا عکسش هم میذارم و ببینید. LCD دوربین من برمیگرده میاد بالا، LCDش برمیگرده همونطوری که الان بالاست و من دارم خودم رو میبینم و بعضی وقتا چشم بالا پایین میشه، برمیگرده میاد بالا. من اپ تلپرامپتر رو گذاشتم، متنم هم توش وارد کردم، فایل TXT شو باید اونجا بذارید، گذاشتم روی در واقع دوربین و تکیهش شدم به LCD که اومده بالا و از روی متن خوندم. یعنی ویدیوی دوم تا ویدیوی قبل از این ویدیویی که دارید میبینید، همش رو من دارم از روی متنی که تلپرامپتر بالا داره به من نشون میده ضبط میکنم. اما یکی مسئله که وجود داشت این بود که مشخص میشد که من چشمم داره مثلا اینجا رو نگاه میکنم، بعد اینجا رو نگاه میکنم، اینجا. ببینید من الان
سرم هم تکون ندم، باز یه ذره چشم تکون میخوره و تکونش مشخص میشه. کاری که انجام دادم این بود که اصلا نگاه لنز نکردم. لنز خیلی فاصلش با اون LCD بالا کمه و مثلا 1-2 سانت فاصله داره و من اگر بیام کلا نگاه لنز نکنم و فقط یه ذره بالاتر رو نگاه بکنم از اول ویدیو تا آخر ویدیو، کسی که داره ویدیو رو میبینه اصلا متوجه نمیشه که من دارم بالا رو نگاه میکنم. اما فکر میکنم توی این ویدیو الان تفاوتش رو بتونید متوجه بشید، چون من هی نگاه لنز میکنم، بعد دوست دارم اون بالا تصویر خودم رو هم ببینم، یه ذره چشم داره جابجا میشه. حالا فکر کنم به خاطر اینا خیلی پیدا نباشه، ولی در واقع با نگاه کردن کامل به گوشی و اپ تلپرامپتر نگاه به لنز نکردم و باز تصویرم یه طوریه که انگار کلا دارم رو به دوربین نگاه میکنم، ولی باز دارم از روی متن میخونم و این مسئله رو همینطوری حل کردم. یه نکته خیلی مهم اشاره بکنم، این که من تصویرهامو داشتم 1080 میگرفتم، فول اچ دی 1080p 24 فریم، ویدیوامو رکورد میکردم و بعد متوجه شدم که باید 4K بگیرم. وقتی که 4K ویدیو میگیری، سنسور از تمام ظرفیت خودش برای در واقع ثبت تصویر استفاده میکنه و تصویر خیلی با کیفیت تر از حالتی ضبط میشه که 1080p باشه. اینا رو وقتی کنار هم دیگه بذاری و مقایسه بکنی کاملا تفاوتش مشخصه، با اینکه 4K در نهایت داره خروجی 1080 ازش گرفته میشه و 1080 داره آپلود میشه، ولی باز همون هم متفاوته و فرق میکنه. و یک کار در واقع یک ویژگی دیگه‌ای که داره اینه که به خاطر اینکه رزولوشن تصویر بالاتره، توی ادیت با رنگ و نور و اینا بیشتر میشه بازی کرد بدون اینکه خیلی افت کیفیت ببینیم. و اینکه حتی اگر بخوای کراپ بکنی روی مثلا تصویر، روی صورت، بعضی نماها رو قابا رو بسته تر میکنن، زوم میکنن، زوم این و زوم اوت میکنن، زوم اوت میکنن، 4K باعث میشه که مثلا شما تا 4 برابرم تصویر رو یه دفعه زوم بکنید، کراپ بکنید، افت کیفیتی توی ویدیوتون نبینید و باز بتونید به راحتی 80 خروجی بگیرید و منتشر بکنید. خب من ویدیو رو در واقع رکورد کردم، یه قسمت، 2 قسمت، 4 قسمت، و توی یوتیوب منتشر کردم و همه چیز در واقع به اون حالتی که میخواستم رسید و به یک فرمت قابل قبولی رسید. اما دلیلی که باعث شد بیام در واقع محتوا ساختن توی یوتیوب رو ادامه بدم و اون رو تبدیل به یکی از برنامه‌های اصلی فوربو برای تولید محتوا بکنم، به ماهیت خود یوتیوب برمیگرده. یوتیوب در واقع خودش یک کانال توزیع محتوا و یک کانال مارکتینگ برای ماه. یعنی من به چشم یک کانال مارکتینگ بهش نگاه میکنم. من زمانی که پادکست ساختن رو در واقع شروع کردم سال 97، اینطوری بود که من باید میرفتم لینک اپیزودی که منتشر میکردم رو کپی میکردم، میرفتم توی اینستاگرام، توی توییتر، جای مختلف همینطوری پستش میکردم، میذاشتمش تا در واقع مخاطب پیدا بکنه، مخاطب اون رو ببینه. یعنی من خودم میرفتم دنبال مخاطبا و سعی میکردم اینطوری برای پادکستم شنونده پیدا بکنم. ولی این اتفاق توی یوتیوب نمیفته. یوتیوب خودش با در واقع بررسی ویدیو شما برای شما مخاطب پیدا میکنه. این اتفاقیه که مثلا میگم با چند تا ویدیو ساختن توی یوتیوب من متوجه شدم. یعنی باز با همون فرمون پادکست، من وقتی که ویدیو توی یوتیوب میذاشتم میرفتم باز لینکش رو کپی میکردم این ور اون ور میذاشتم که بیاید ویدیو منو ببینید. فکر میکردم مثلا اون مخاطب اولیه، اون بازدیدهای اولیه رو من باید اینطوری پیدا بکنم، ولی این اتفاق نمیافتاد. یعنی بعد که آمار رو نگاه میکردم اینطوری بود که اتفاقا بیشترین حجم بازدیدها از سمت پیشنهادات خود یوتیوبه، پیشنهاداتی که روی صفحه اصلی میاره، توی ویدیوهای پیشنهاد بعدی میاره و جاهای مختلف. این تفاوت اصلیه که در واقع یوتیوب با بقیه پلتفرم ها داره. پادکست در واقع اپ های پخش پادکست، پادکچرها، مکانیزمی برای پروموت کردن و معرفی محتوا نداشتن. حالا مثلا کست باکس کاری کرده، ولی مثلا اپل پادکست، اسپاتیفای، گوگل پادکست قدیم و اینا خودشون نمیتونستن تو رو پروموت بکنن، نمیتونستن برات کار بازاریابی رو انجام بدن، ولی یوتیوب داره این کار رو در واقع انجام میده و بهترین مخاطبی که برای محتوای شما وجود داره رو پیدا میکنه. شما فقط کافیه که بیاید اون محتواتون رو خوب ارائه بدید، اون کیفیت قابل قبول رو داشته باشید و ویدیوتون رو منتشر بکنید و بذارید. یه تجربه من چند وقت پیش داشتم، چند ماه پیش، یه ماه پیش، اونم توی پروژه راف بود. پروژه راف توی کانال سیاوش صفاریان پور که درباره در واقع یک پروژه درباره تاریخ نگاری شفاهیه و 2 تا اپیزود اون رو توی در واقع منزل آقای اسماعیل میرفخرایی ضبط کردیم. آقای میرفخرایی در واقع
برنامه ساز و مجری رادیو و تلویزیون بودن از قبل از انقلاب، از دهه 50 و برنامه رهاورد رو اون سالا کار میکردن و آدم شناخته شده‌ای برای آدم‌های اون دوران هستن، ولی آدم شناخته شده‌ای برای مثلا جنزی ها نیستن. و این ویدیو رو ما 2 تا در واقع اپیزودش رو ضبط کردیم و توی یوتیوب در واقع منتشر شد و تصور اولیه این بود که خب مخاطب مثلا کم سن و سال و جوون یوتیوب که مثلا محتوای تیک تاک میبینه، محتوای اینستاگرام میبینه و کلا 3 ثانیه میتونه تمرکز بکنه، احتمالاً وقتی ویدیو شروع بشه ویدیو رو مثلا نگاه نکنه، خوشش نیاد و ویدیو رو ببنده و بره، آمار ریتنشنش در واقع همینطوری سقوط بکنه بیاد پایین و یوتیوب فکر بکنه که محتوایی مثلا با کیفیتی نیست و اون رو نبینه. این تصور اولیه بود، ولی این اتفاق نیفتاد. این که میگم مخاطب واسش پیدا میکنه دقیقا اتفاقیه که اینجا افتاده. این آمار در واقع بازی سنی بیننده های اون ویدیو هست که نشون میده اتفاقا بازی مثبت 65 سال، بالای 65 سال بیشترین درصد بیننده ها رو داشته و توجه هم داشته باشید که این ویدیویی که الان آمارشو دارم بهتون نشون میدم بیشتر از 20,000 تا بازدید روی یوتیوب داشته و یعنی این عددا، این درصدها خیلی آمار قابل توجهی هستن. این موضوع هم باعث شد که من در واقع اعتقادم نسبت به این که روی یوتیوب کار بکنم و یوتیوب خودش میتونه مخاطب رو پیدا بکنه و ویدیو تو ببره توی کامیونیتی آدم هایی که به اون موضوع علاقه دارن، باعث شد که با در واقع هدف بیشتر، با انگیزه بیشتر این کار رو ادامه بدم و راستش رو بخواین منتظرم که یوتیوب رفع فیلتر بشه و فیلترش برداشته بشه، به خاطر اینکه اگر فیلترش برداشته بشه کانال های فارسی خیلی بیشتر از قبل میتونن رشد بکنن. همین الان شاید حدود نصف سابسکرایبر ها، نصف ویو ها، نصف کامنت ها داره حذف میشه و نشون داده نمیشه توی یوتیوب، به خاطر اینکه اکثرا از آی پی آی مشترک استفاده میکنن و یوتیوب اینا رو دیتکت میکنه و حذف میکنه. اگر فیلتر یوتیوب برداشته بشه و مخاطب در واقع ایرانی به راحتی بتونه بهش دسترسی داشته باشه، جدا از اینکه چقدر برای خود بیننده ها خوبه که راحت به این دیتا دسترسی داشته باشن و اینا رو بذاریم کنار، برای تولید کننده محتوا امکان رشد خیلی زیادی فراهم میشه و وقتی که واقعا سابسکرایبرها بیان و عددش بیفته و ثبت بشه، یوتیوب هم متوجه میشه که مثلا این کانتنت داره دیده میشه و با قدرت و ابزارهایی که داره خیلی بیشتر از قبل میتونه کار پروموت کردن رو انجام بده. من خودم توی یوتیوب تازه کارم و این ویدیویی بود که میخواستم از تجربه و شرایط کاری که انجام دادم توضیح بدم، ولی اگر سوالی داشتید که فکر میکردید که من میتونم بهش جواب بدم، حتما توی کامنت ها بهم بگید. مرسی که این ویدیو رو تا انتها نگاه کردید.